Hello friends, welcome to my channel. سلام دوستان عزیز، به کانال من خوش اومدید. برای کسانی که به تازگی با کانال من آشنا شدن، من ملودی هستم و در زمینه‌های مختلف هنری فعالیت دارم. تا انتهای ویدیو همراه من باشید تا تمام نکات و مرحله‌ها رو با جزئیات کامل ببینید. Stay with me until the end of the video to see all the tips step by step. برای درست کردن این رولت پرتقالی بسیار خوشمزه و بدون هیچ گونه رنگ تلخی تا انتهای ویدیو همراه من باشید. در ابتدا با برش پرتقال آغاز می‌کنیم. شروع می‌کنیم به برش‌های بسیار نازک. هر چقدر که نازک‌تر باشه موفقیت ما در این رولت بالاتر. روی لایه بیرونی پرتقال شروع می‌کنیم به برش زدن. آهسته اول خط می‌اندازیم، بعد از هر برش کوتاه پرتقال رو میچرخونم تا کم کم لایه سفت پرتقال برش بخوره و خط بندازه به اصطلاح. بعد کم کم توی عمق فرو میریم و شروع میکنیم پرتقال تا انتها برش زدن. لایه اصلی هم به همین صورت باید تقریبا 2 میل باشه. هر چقدر ظریف‌تر در انتها برای رول کردن پرتقالمون از کیک جدا نخواهد شد. Cut the orange slices slowly to a thickness of 2 mm. همونطور که میبینید بعد از چند بار رفت و برگشت چاقو من پرتقال رو میچرخونم تا در انتها به وسط پرتقال برسیم و برش بزنیم. The number of orange slices depends on the final design of your cake. تعداد برش های پرتقال بستگی به سلیقه خودتون داره. بعد از چیدنشون توی قالب میبینید میتونید 2 ردیف بچینید یا میتونید 3 ردیف بچینید. من معمولا یه مقداری زاپاس بیشتر درست میکنم چون ممکنه این لایه ها پاره بشن یا هر اتفاقی برشون بیفته چون خیلی ظریف هستن. Make some extra cuts just to be sure. پس از اتمام برشمون پرتقالا رو به یه مایتابه نسبتاً بزرگ انتقال میدم و روش تقریبا 3 لیوان آب میریزم با 1 قاشق یا 2 قاشق شکر. این مرحله اول پختمونه. شما میتونید تو همین یک مرحله تمامش کنید ولی درصد تلخی خواهد بود. Put the slices in the pan and add 3 glasses of water and some sugar. ماهیتابه رو روی شعله کم گاز قرار میدیم تا زمانی که 3 لیوان آب تبخیر بشه و تبدیل بشه به 1 لیوان آب. Place the pan on a low flame until 3 cups of water evaporates and turns into 1 cup. برای گرفتن تلخی پوست پرتقال من این مرحله رو 2 بار انجام خواهم داد. همونطور که میبینید داره میجوشه و قراره که این 3 لیوان تبدیل بشه به 1 لیوان. در حین پخت بهتر از برش های پرتقال را به آرامی 1 بار برگردانیم. It's better to turn the orange slices once during cooking. پس از تبخیر آب برش های پرتقال رو در سبد قرار میدیم. After the water evaporates, put the slices in a colander. آب ظرف رو دور میریزیم و دوباره آن را تعویض میکنیم و مقداری شکر به آن اضافه میکنیم. Change the water in the pan and add some sugar and let it boil until 3 glasses become 1 glass. این مرحله هم به مانند مرحله قبل وقتی که آب تبخیر شد پرتقالا را میاریم بیرون و روی کاغذ قرار میدیم تا خوش بشن. Place orange slices on paper to dry. قالب من 25 در 35 سانتی متره. My cake pan is 25 by 35 centimeters. از کاغذ روغنی برای کف قالب استفاده می کنم. اون رو سایز می گیرم. مقداری اضافه برای جای دست قرار میدم که بعد از پخت بعد از اینکه 5 دقیقه از زمانش گذشت بتونیم اون رو به راحتی از قالب جدا کنیم و روی براق به سمت بالا قرار میدیم. The shiny surface of the baking paper should be facing up. در این سبک رولت برعکس رولت بیسیکی که آموزش دادم کف قالب رو من چرب میکنم تا کاغذ روغنی کاملا به سطح بچسبه و هیچ چین و چروکی ایجاد نشه چون سطح اصلی ما همین سطحی هست که پرتقالا چیده میشن و باید کاملا صاف باشه و اسفنجش صاف نشون داده بشه. In this style, unlike the basic style that I taught, I grease the cake pan so that the baking paper sticks completely. I leave some baking paper on the side so that I can remove the cake after baking. با حوصله و دقت تمام کاغذ روغنی باید به کف قالب چسبیده باشه. پس از فیکس کردن کاغذمون روی قالب من شروع میکنم روی اونم روغن میزنم. البته اگه شما از ورقهای نسوز استفاده بکنید نیازی به مراحل چرب کردن نخواهید داشت و خیلی کار راحت تر خواهد بود. I also grease the surface of the pan a little
پس از این مرحله برای مرحله از پیش گرم شدن آب توسترم رو روشن میکنم روی درجه 140. For preheating I set the degree to 130 in my oven toaster. برای پخت اسفنج رولت ما به تخم مرغ سرد نیاز داریم، به خاطر اینکه اگه سرد نباشه زرد و سفید به راحتی از هم جدا نمیشه و در هم ادغام خواهد شد. Separate the egg yolk and white. The egg must be cold. توجه داشته باشید که محض احتیاط همیشه در ظرفی جداگانه زرد و سفیده تخم مرغ جدا کنید و بعد به ظرف اصلی انتقال بدید که اگر احیانا زرد و سفیده در هم ادغام شد برای شما مشکل پیش نیاد. ما به 5 زرده تخم مرغ و 4 سفیده نیاز داریم. وزن هر تخم مرغ باید بین 50 تا 55 گرم باشه. We need 5 egg yolks and 4 whites. The weight of each egg should be 50 to 55 grams. Always break the egg in a non-main container so that if the yolk and white are mixed, there will be no problem in our work. نطفه های چسبیده به زرده رو در آخر سر جدا می کنم تا بوی بد تخم مرغ ها گرفته بشه. I remove chalice to remove the smell of the egg. 55 گرم آب پرتقال اضافه می کنم. اگر شما مبتدی هستید پیشنهاد می کنم حتما یک بار اول با گلاب امتحان کنید و دفعه دوم با آب پرتقال. Add 55 grams of orange juice. 40 گرم روغن مایع اضافه می کنم. Add 40 grams of oil. 60 گرم آرد سفید و آرد قندی اضافه می کنیم. Add 60 grams of flour. با ویسک دستی شروع به هم زدن می کنم. حدوداً 3 دقیقه برای مرحله کافیه تا تمام مواد در هم ادغام بشه و هیچ ذره حل نشده باقی نماند. Whisk it for 3 to 5 minutes. اگر محتوای ویدئوی آموزشی من رو دوست داشتید لطفاً کلید لایک رو فشار بدید. این کار شما کمک میکنه تا ویدئوی من به افراد بیشتری نمایش داده بشه. متشکرم. به 47 گرم شکر دانه ریز نیاز دارم و من از شکر دانه درشت استفاده کردم و با استفاده از آسیاب چند پلس متوسط و چند پلس قوی میزنم تا اون آماده بشه. We need 47 grams of granulated sugar. شکر رو در 3 مرحله و در طول 3 دقیقه به سفیده اضافه می کنیم. الان از یک قاشق مرباخوری آب لیمو اضافه می کنیم. Add a dessert spoon of lemon juice. نصف قاشق چایخوری وانیل شکری اضافه می کنیم. شما میتونید از اسانس وانیل هم استفاده کنید. I add half a teaspoon of vanilla. Add the sugar to the egg whites in 3 steps in 3 minutes. شروع به زدن سفیده می کنم. زمانی که کف تشکیل شد مرحله اول اضافه کردن شکر ما خواهد بودش. پس شد در 3 مرحله این شکر به سفیده اضافه میشه. یهو یک جا نمیریزیم. الان موقع مناسبه. مرحله اول 1/3 رو میریزیم و هم میزنیم. اون طرف کرونومتر گذاشتم تا مطمئن باشم بیشتر از 3 دقیقه ما این رو نمیزنیم. همونطور که میبینید تقریبا لایه خیلی نرمی ایجاد شده. اگه بیش از حد سفیده رو بزنیم سطح رولتمون خشک میشه و ترک خواهد خورد. If we beat the white eggs for more than 3 minutes, the surface of a rolled cake will crack. همونطور که میبینید باید یک سری قله نرم ایجاد بشه. کافی است. سفیده ها را در 3 مرحله به زرده هامون اضافه میکنیم و به آرامی با ویسک دستی میزنیم تا در هم فولد بشن، ادغام بشن. Add the egg whites to the egg yolks in 3 steps until they are folded. همانطور که میبینید به آرامی و فقط در یک جهت ما هم میزنیم تا در هم دیگه ادغام بشن و اصلا سرعت دستمون رو زیاد نمی کنیم. We whisk slowly and only in one direction. Make sure to subscribe to my channel and hit the bell to receive notifications when I post more videos. بایستی سفیده ها کاملا در زرده ادغام بشن وگرنه اگر سفیده جا بمونه باعث ترک در کیک نهایی خواهد شد. بعد از ویسک با استفاده از یک لیسک مواد را از کف قالب میکشیم بالا. همونطور که میبینید یه مقداری حل نشده به جداره ها مونده. باید این مواد کاملا یک دست بشه. اسلایس های پرتقالمون بعد از اینکه خشک شدن رو روی سطح قالبمون میچینیم. هر مدلی که خودتون دوست دارید میتونید 2 ردیفه یا 3 ردیفه بچینید. Put the orange slices on the bottom of the cake pan after drying. You can arrange 2 rows or 3 rows depending on your taste.
روی برش‌های پرتقال نشاسته ذرت رو علک می‌کنم. این مرحله بسیار مهم است. باعث میشه که برش‌های پرتقال پس از پخت به اسفنج رولتمون کاملاً بچسبه و درصد خطای کمتری داره که از اون جدا بشه. Saved cornstarch on the slices so that it completely sticks to the cake sponge after baking. پس از نشاسته پاشی مواد اسفنجمون رو داخل قالبمون میریزیم. بعد از اینکه نصفش رو ریختیم یه دور هم میزنیم دوباره و مواد رو کامل انتقال میدیم. با لیسک مواد رو توی قالب پخش میکنیم و کمی حالت تاپ تاپ میزنیم تا مواد بهتر در گوشه ها و اطراف پخش بشن. با استفاده از این کردک فلزی و کمی فشار دست شروع میکنیم به صاف کردن رولت اسفنجمون. از بالا به پایین و چپ به راست میکشیم تا تمام مواد در طول قالب به یک اندازه و یک ارتفاع پهن بشن. Using this spatula, spread the ingredients in the cake pan from left to right and top to bottom with a little pressure. The cake ingredients should be evenly distributed throughout the pan. حدود 2-3 بار قالب رو به میزمون میکوبیم تا حباب ها خارج بشن. خیلی محکم نزنید تا پرتقال ها جدا نشن. برای پخت کیک با دمای 140 درجه به مدت نیم ساعت اون رو در آون توستر قرار دادم. برای فرهای گازی این دما حدوداً 20 درجه بیشتر خواهد بود. Bake the cake in an oven toaster at 140 degrees for half an hour. For a gas oven, the temperature should be 20 degrees higher. حدود 2-3 دقیقه با المنت بالا هم کیکم رو پختم و این مرحله اختیاری، میتونید انجامش حتی ندید. پس از پخت اسفنج میذاری یه 5 دقیقه تو قالب خنک بشه. بعد سپس با این جداره هایی که اضافه گذاشتیم درش میاریم و روی میز قرار میدیم و شروع میکنیم با یک کاغذ روغنی روی اون رو کاور میکنیم تا خنک بشه. باید دقت کنیم که کاغذ روغنی به سطح نچسبه. یعنی من این دستگیره ها رو میارم بالا و اینو سپر قرار میدم و زیرش میذارم یه خورده هواخوری انجام میشه. حدوداً 10 دقیقه تا 12 دقیقه میگذاریم تا کیک خنک بشه. وقتی دست میزنی به دست نچسبه. با استفاده از همون کاغذ روغنی من اسفنج کیک رو باید برگردونم و برش ها به سمت بالا بیاد تا کاغذ روغنی رو جدا کنم. خیلی آهسته این کار رو انجام بدید که برش های پرتقال هیچ ترکی نخورن و جدا نشن. Using baking paper, turn the cake sponge slowly. خیلی آهسته و با حوصله ما کاغذ روغنی رو از اسفنج جدا میکنیم و حواسمون هست که برش های پرتقال یه دفعه همراه کاغذ روغنی کنده نشن. بعد از 7-8 دقیقه که اسفنجمون از این طرف هم کمی خنک شد با کاغذ روغنی دوباره کارو برمیگردونیم. خیلی آهسته این کارو انجام میدیم. من ترجیح میدم از سمت پرتقال دستمو بزنم و برگردونم که یه وقت اینا از هم جدا نشن و میخوایم الان شروع کنیم به رول کردن. یه خورده به خاطر رطوبت این چسبیده که مهم نیست، اینا توی خامه کشی میرن. با استفاده از یک کاردک تیز یک زاویه 45 درجه در سر و ته این اسفنج ایجاد میکنیم تا زمانی که رول میکنیم ظاهر زیباتری از بغل به ما بده. Cut the top and bottom of the cake sponge at an angle of 45 degrees to give us a more beautiful appearance from the side. این رولت نیازی به استفاده از حوله یا چیز دیگه نداره. با استفاده از همون اضافات کاغذ روغنی کمی رو به داخل میدیم و شروع میکنیم به آرامی در طول مسیر حرکت کردن. فشار 2 تا دست یکسان خواهد بود. به سمت جلو میریم و این از این. اضافات برش پرتقال هایی که پختیم رو میتونیم جدا کنیم و مخلوط خاممون کنیم یا به سادگی روی خامه بذاریم. باعث میشه که بیشتر مزه پرتقال بده.
300 گرم خامه قنادی رو از فریزر خارج کردم و شروع میکنم به برش زدن تا کمی حالت بستنی ایجاد بشه و بعد شروع میکنیم با استفاده از همسن برقمون به مدت 6 دقیقه و نیم تا 7 دقیقه اونو میزنیم. این مقدار واسه 300 گرم کافیه، ولی اگه مقدار خامتون بیشتر باشه شما باید زمان بیشتری خامه رو بزنید. همونطور که میبینید هنوز خامه فرم نگرفته و براقه. تا زمانی که خامه براقه یعنی فرم نگرفته باید کاملا مات بشه، شروع کنه به حفره ایجاد شدن و کمی هم پرتاب خامه خواهیم داشت. اون زمان ما میتونیم بگیم که خاممون کامل فرم گرفته. البته بسته به برند خامه هایی که استفاده میکنید ممکنه مدت زدن بیشتر بشه. من معمولا از خامه های مینارین برای توی فیلینگام و کیکام استفاده می کنم که مزه خیلی خوشمزه تری داره نسبت به خامه های حیوانی. بعد از اینکه من یه 4 دقیقه و نیم زدم شروع می کنم از اطراف و جداره ها میارم به وسط تا اینها هم خوب دوباره هم بخورن و شروع می کنم به زدن تا اینکه خاممون رو می بینید که در تصویر داره کاملا فرم میگیره. سعی کنید تمام خامه ها رو در اطراف خوب بزنید تا خامه نزده شده اینجا ما نداشته باشیم و کاملا جدا شده باشه. در فصل زمستان با قرار دادن کاسه یخ زیر ظرفمون احتیاجی نداریم، ولی در فصل تابستان محض احتیاط من همیشه انجام میدم. با لیستک تمام خامه ها رو از جداره جدا کردم. شروع میکنم رولتم رو به آهستگی تمام من بازش میکنم و خامه رو روی اون پخش میکنم. سعی کنید که خامه در تمام طول این اسفنج یکسان پخش بشه تا در آخر ما رولت های زیباتری داشته باشیم. Spread the whipped cream on the cake sponge. میتونیم در این مرحله از اون پرتقال‌های پخته شده اینجا هم استفاده بکنیم، ولی من به خاطر فیلم برداری و شکل ظاهری نهایی این کار رو انجام ندادم. ولی شما میتونید از پوست پرتقال رنده شده به اندازه قاشق چایخوری هم در خاممون استفاده بکنیم تا مزه بیشتری از پرتقال رو بده. شروع میکنیم به پیچیدن رولتمون. خیلی آهسته با استفاده از 2 دست تنظیم میکنیم که یکسان جلو بره و سپس با کاغذ روغنی که به سمت بالا میکشیم کار رو هدایت میکنیم. در اینجا باید مراقب باشیم که خیلی آهسته وقتی به پرتقالا میرسیم رو به جلو بریم. همینطور که میبینید من احتیاط زیادی میکنم و شروع میکنم به آهسته چرخوندن کارمون. با استفاده از این کاردک اون رو فشار میدم به سمت کاغذ بالایی و کاغذ زیر رو با دستم میگیرم تا حرکت نکنه و کاردک رو همچنان انقدر فشار میدیم تا خامه و اسفنج در هم ادغام بشن و این رول کاملا انسجام پیدا کنه. با چسب نواری کار رو میچسبونم و کناره های اطراف رو که آزاد هستن رو میپیچونیم تا وقتی که توی یخچال میگذاریم هوا نخوره که خوش بشه و سپس به مدت بالای 1 ساعت ما اونو در یخچال قرار میدیم و بعد برش میزنیم. هر چقدر خنک‌تر باشه برش های تمیزی در انتها خواهیم داشت. It's better to leave it in the refrigerator for more than an hour to rest so that I can have cleaner cuts. با استفاده از چاقوی اری شروع می‌کنیم تای کار رو برش میزنیم که معمولا اینا سهم دخترم یا سهم همسرمه و به من مظلوم هیچ وقت چیزی نمیرسه. حتما توجه داشته باشید که بعد از هر برکات باید چاقومون رو کامل تمیز کنیم تا برش‌های تمیزی در انتها داشته باشیم. After each cut, you should clean the knife so that you have clean cuts at the end. Thanks for watching. I hope to see you in the next video. Love you. Bye bye. برای زیبایی بیشتر رولت ها رو در سایز بزرگتر برش میزنیم تا پرتقالا نمای زیباتری داشته باشن. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم در ویدیوهای بعدی شما رو ببینم. خدا نگهدار.